پروژه ما شامل وظایفیه که هم زمانبندی خودکار دارن و بعضیاشون هم زمانبندی دستی. شما میتونید در نرم افزار گزینه‌هایی رو انتخاب بکنید که بین این دو روش زمانبندی سوئیچ بکنید. همونطور که می‌بینید در جدولی که ما تا حالا باش کار می‌کردیم، ستونی وجود داره به اسم تاسک مود که در اینجا روش زمانبندی برای هر وظیفه مشخص میشه. در صورتی که روش زمانبندی وظیفه دستی باشه، علامت یک پین آبی رنگ وجود داره و در صورتی که روش زمانبندی خودکار باشه، علامتی به این شکل رو مشاهده می‌کنید. در جدول‌های متفاوتی که در این نما قرار دارن هم شما می‌تونید ستون رو مشاهده بکنید. برای تغییر دادن جدول در این نما، روی این ستون سمت راست رایت کلیک کنید و جدول مورد نظر خودتون رو انتخاب کنید. توجه کنید که به صورت پیش‌فرض ما از جدول اینتری استفاده می‌کنیم. با انتخاب هر کدوم از این نام‌ها، ستون‌هایی که در این بالا در جدول وجود داره تغییر خواهند کرد. همونطور که می‌بینید در یک سری از این جدول‌ها ما ستون تاسک مود رو برای تغییر روش زمانبندی وظیفه داریم. ولی در تعدادی از اونها هست که این ستون وجود نداره و باید اونها رو ما به شکل دستی به این اضافه کنیم. برای مثال، برای اضافه کردن ستون تاسک مود به جدول ترکینگ، ما روی ستون تاسک نیم رایت کلیک می‌کنیم. اینسرت کالم رو میزنیم و فیلد تاسک مود رو اضافه می‌کنیم. همونطور که می‌بینید این ستون اضافه میشه و شما روش زمانبندی وظیفه رو میتونید تغییر بدید. برای مثال، روش زمانبندی بررسی الزامات با مدیریت رو به روش خودکار من تغییر میدم. در صورتی که بخواید پیش‌فرض روش زمانبندی وظایف جدید رو تغییر بدین، یعنی وقتی یک وظیفه رو به شکل جدید در پروژه درج کردین و در انتهای اون اضافه کردین، روش زمانبندی اون روش مورد نظر شما باشه، شما باید آپشن‌های نرم افزار رو تغییر بدین. برای این کار از دو روش میتونید استفاده کنید. راه اول اینه که به قسمت آپشنز بریم. برای این کار به فایل، آپشنز و قسمت اسکیجول میریم. در قسمت نیو تاسک کرییتد ما روش دستی رو به صورت پیش‌فرض انتخاب کردیم. میتونیم روش خودکار رو هم انتخاب کنیم و بعد دکمه اوکی رو کلیک کنیم. راه دوم این هستش که در نوار وضعیت که در این پایین قرار گرفته، روی قسمت کلیک بکنیم و روش زمانبندی مورد نظر خودمون که برای وظایف جدید می‌خوایم ازش استفاده کنیم رو انتخاب بکنیم. نکته‌ای که در اینجا باید به خاطر داشته باشید اینه که روش زمانبندی دستی همونطور که قبلا هم گفتم فقط تو نسخه 2010 و 2013 قابل استفاده هستش و در صورتی که شما بخواید طرح خودتون رو تو نسخه‌های قبلی مثل 2007 ذخیره بکنید، روش زمانبندی پروژه‌تون و همه وظایفتون به شکل خودکار در میاد.